سه کباب منو نگاه کن بوجود سلام شما بگید سه کباب بهمون ما شام نخورده ها تست بزنن داداش جان بگم ویدای ما رو بگیر هم ویدای ما رو بگیر جان नहीं बरत बरत है ना नहीं बरत خب یه کرندک بگیر 11 سه کباب منو نگاه کن بوجود سلام شما بگید سه کباب بهمون ما شام نخورده ها تست بزنن داداش جان بگم ویدای ما رو بگیر هم ویدای ما رو بگیر جان नहीं बरत बरत है ना नहीं बरत
سواد در چه چهرانه دارم برگرای دستی بفرم ماهیت پیج تو به فون تغییر بده. لیوان خالی هم داریم
اولی داخلش همین پیتزا است، دومی داخل بدون مخلفات نیست، دایی کل از این مخلفات دارم. سینیا رو به کی بدم؟ بفرم. داداش دست در نکنه. باندش کنم آقا. بس خیلی نک نشد. چه